خدایی که نه دعایی میشنود، نه معجزه‌ای دارد و نه حتی قضاوتی میکند. خدایی که به شکل باور ادیان وجود ندارد. توی این لیست فکر میکنم که فیلسوفی که شاید آرامترین فیلسوف باشه نسبت به حمله به وجود خدا یا حمله به ادیان، آرومترین فیلسوف ولی در عین حال از نگاه ادیان خطرناکترین و کافرترین فیلسوف. میخوایم بریم در ابتدا سراغ این فیلسوف بزرگ. شما بگید این فیلسوف کیه؟ کسی که هم خطرناکه، شدیداً از نگاه ادیان خطرناک بود، اما شاید هم از نگاه فلسفه در تاریخ فلسفه آرومترین و شاید نرمترین فیلسوف بود. شما بگید اون کیه؟ این فیلسوف کسی نیست جز اسپینوزا. این ویدیو رو با اسپینوزا شروع میکنیم تا بعد بریم سراغ فلاسفه بعد. اسپینوزا چرا حالا خطرناکترین از نگاه ادیان؟ چون اون نمیگوید خدا نیست، او میگوید خدایی که شما میشناسید اصلا وجود خارجی ندارد. ادیان میگویند خدا تصمیم میگیرد، خدا خشمگین میشود، خدا پاداش و مجازات میدهد. اما کدوم خدا؟ دنبال چه خدایی میگردید؟ خدایی که نیاز به دعا دارد؟ خدایی که تمام دعاهایی که انسان میکند و میشنود؟ اسپینوزا میگوید اینها صفات انسانی اند، نه الهی. او یک جمله معروف و به شدت جنجالی داره، اون هم اینه که نسبت دادن اراده، خشم و محبت به خدا یعنی خدا را شبیه انسان کردن، و این از نظر او بی احترامی به کیه؟ شما بگید توی کامنت ها بنویسید. از نظر اسپینوزا وقتی که ما مییم صفات انسانی رو به خدا نسبت میدیم، به خدایی که ساختیم، خدایی که در ادیان وجود داره، بی احترامی داریم میکنیم به کی؟ بی احترامی داریم میکنیم به وجود خدا، حتی بی احترامی داریم میکنیم به خود خدا، اما نه خدایی که ادیان میگن، خدایی که خود اسپینوزا در موردش صحبت میکنه. یکی از مشهورترین جملات اسپینوزا اینه: خدا یا طبیعت. یعنی چی؟ یعنی خدا یک موجود جدا از جهان نیست، خدا بیرون از طبیعت ننشسته، خدا جهان را مدیریت نمی کند، خدا خود هستی است، خدا خود قوانین طبیعی است. اما جایی که جالب میشه این که میگه خدا خود واقعیت است و اینجاست که تفاوت پیدا میکنه با خدایی که ادیان میشناسند. پس دعا بی معناست، معجزه وجود ندارد و اراده شخصی الهی هم یک توهم بزرگ است. ادیان میگویند معجزه یعنی دخالت خدا در طبیعت، اما اسپینوزا پاسخ میدهد، میگوید اگر خدا همان طبیعت است چطور میتوان قوانین خودش را بشکند و زیر سوال ببرد؟ او میگوید معجزه فقط یک چیز است، اون هم ناآگاهی انسان از علتهایی که انسان ازش ناآگاهه، براش ناشناخته است. و از نگاه اسپینوزا معجزه صرفا همینه، صرفا یک توهمه. هر جا علت را نمیدانیم میگوییم کار خدا بوده. در ادیان خدا قاضی است، خدا پاداش میدهد، خدا مجازات هم میکند. اما اسپینوزا میگه اگر خدا همان طبیعت است، طبیعت که قضاوتی نمی کند، زلزله مؤمن را میکشد، کافر را میکشد، کودک را هم میکشد، نه از روی خشم، نه از روی عدالت، بلکه طبق قوانین. پس خدا نه عادل است نه ظالم، چون اصلا قاضی نیست. کی گفته خدا در جایگاه قاضی نشسته؟ اسپینوزا این باور رو داشت، میگه خدا برابر است با چی؟ برابر است با طبیعت. و این طبیعت چگونه شده؟ چی شده که شده یک قاضی مطلق؟ شر نتیجه خدای شخصی نیست. یکی از بزرگترین سوالات دین میگه چرا شر وجود دارد؟ اسپینوزا میگه شر وجود ندارد، فقط عدم فهم ما انسان هاست که وجود دارد. چیزی که برای ما بد است در کل نظام طبیعت فقط
یک رخداد است، یک رویداد بزرگ است، اما ما شاید به خاطر ناآگاهیمون، به خاطر ناشناخته ها میگیم شر، چیزی که به ما داره آسیب میزنه. او میگوید ما جهان را با معیار منافع خودمان داریم قضاوت میکنیم، نه با منطق هستی. نکته جنجالی: اسپینوزا به اختیار آزاد هم شک دارد. او میگوید انسان فکر میکند آزاد است چون علت رفتارهایش را نمیداند. ما میخواهیم، خواسته هایی داریم، ما تصمیم هایی میگیریم، ما عمل میکنیم، اما همه اینها در زنجیره ای از علت هاست، در زنجیره ای از علت ها که ما خود انسان ها داریم برای خودمون میسازیم. و این ضربه دوم به دین است. گناه و ثواب ساخته ناآگاهی انسان است. اسپینوزا ضد اخلاق نیست، ضد اخلاق مذهبی مبتنی بر ترس است. او میگوید اخلاق واقعی از این میآید: شناخت خود، شناخت طبیعت، زندگی هماهنگ با چی؟ زندگی هماهنگ با قوانین هستی، نه از ترس جهنم، نه با امید و وعده های بهشتی. پس اگر خدایی نیست، خدایی نیستش که به تمام حرفهای ما، به دعاهای ما گوش بدهد، معنا چیست این وسط؟ اسپینوزا میگه معنای زندگی در این است: جهان همانطور که هست باید فهمیده شود، کمتر دچار توهم شویم، کمتر از ترس و خرافه هدایت شویم، به خرد و آرامش برسیم. او این را مینامد، چه چیزی برای این اسم میگذاره؟ چه چیزی اینو مینامه؟ میگه آزادی عقلانی. با توجه به این مؤلفه هایی که الان پیشتر عرض کردم، آزادی نه از طبیعت بلکه از جهل مطلق. چرا اسپینوزا برای دین خطرناک بود؟ چرا ملحد بزرگی اسم گرفت؟ چرا به عنوان کافر ازش یاد کردن در ادیان؟ چون خدا را حذف نمی کند، اما شخصی بودنش را نابود می کند. دین را نه دشمن بلکه خطای فکری می داند. ایمان را جایگزین فهم می داند. او بی سر و صدا می گوید اگر خدا را بفهمی دیگر نمی توانی مذهبی بمانی. به همین دلیل تکفیر شد، طرد شد و امروز هنوز هم خطرناکترین فیلسوف تاریخ فلسفه است. میریم سراغ فیلسوف دوم، اون هم کسی نیست جز لودویگ فویرباخ مشهور و معروف که شما عزیزان میدونم در موردش میدونید و میشناسیدش. من طوفانم و با یه ویدیو جدید از سری ویدیوهای خوانش فلسفی اینجا در خدمت شما عزیزان هستم. توی هر کدوم از این ویدیوها ما میریم سراغ یک فیلسوف، سراغ یا مثل این ویدیو سراغ چند فیلسوف، نگاه و روی کردشون و اون نظریاتشون رو سعی میکنیم یک گردآوری داشته باشیم و اونها رو به شکل خلاصه و مختصر برای شما عزیزان آماده کنیم. اینجا هم من از روی متن‌ها براتون میخونم و تا جایی که در حد توان و سوادم باشه، سوادم قد بده، سعی میکنم توضیح مختصری خدمت شما عزیزان ارائه بدم. ما جزء اون هدف‌هایی که داریم، جزء اون اهدافی که داریم، یکیش اینه که فلسفه برای همه است. فلسفه از اون فضای آکادمیک باید خارج بشه. فلسفه چیزیه که برای انسانیه که میخواد تفکر داشته باشه، میخواد فکر بکنه، میخواد شک بکنه، میخواد مدام سوال بپرسه، میخواد تمام باورهاشو زیر سوال ببره و در جستجوی حقیقته. پس این که ما فلسفه رو همیشه به شکل آکادمیک ببینیم، این که ما فلسفه رو به شکل یک شاید رشته پیچیده و سخت ببینیمش، به نظر من میتونه اشتباه باشه و چه بهتر که همه ما در هر رشته‌ای، در هر زمینه‌ای که داریم فعالیت میکنیم، زندگی میکنیم، کار میکنیم و جلو میریم، در کنار زندگی شخصیمون مقداری هم با فلسفه بیشتر و بیشتر آشنا بشیم. اگر ویدیوها رو مطلوب میبینید ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، یه کامنت بگذارید، نظرتون رو بنویسید که چقدر با این سه فیلسوفی که توی این ویدیو دارم خدمتتون عرض میکنم موافقید یا با کدوم یکی از این فلاسفه بیشتر موافقید. از نظر شما خدایی وجود داره؟ از نظر شما خدایی هست؟ اگر هست چگونه میبینید آن خدا رو؟ اگر نیست
چرا نیست؟ شما چه دلایلی دارید؟ یا با دلایل این فیلسوفایی که عرض میکنم موافقید؟ حتما توی کامنت ها بنویسید. اگرم هنوز عضو کانال نشدید ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید. مرسی. بریم ادامه ویدیو. فیلسوف دوم فویرباخ. خدا آینه آرزوها و ترس انسانه. اگر اسپینوزا گفت خدا مساویه با طبیعت، خدا رو در طبیعت میدید و این دو رو برابر میدید، فویرباخ قدمی جلوتر میرود و میگوید خدا ساخته ذهن کیه؟ شما بگید توی کامنت ها بنویسید خدا ساخته ذهن کیه از نظر فویرباخ؟ خدا ساخته ذهن انسانه. انسان اومده این خدا رو برای خودش به وجود آورده، نه به عنوان توهین بلکه به عنوان تحلیل روانشناختی ایمانه. فویرباخ یک جابجایی خطرناک انجام میدهد. از طرفی ادیان میگویند اول خدا بعد انسان، اما فویرباخ میگه اول انسان بعد خدا. او میپرسد اگر انسان نبود چه کسی از خدا حرف میزد؟ سوال جالبیه. واقعا اگر انسان نبود دیگه چه موجودی، چه کسی، چه چیزی میخواستش که از خدا حرف بزنه؟ از نظر فویرباخ، ایده اصلی فویرباخ، انسان صفات آرمانی خودش را به موجودی خیالی منتقل میکند و نامش را خدا میگذارد. یعنی چه صفاتی؟ صفاتی مثل قدرت مطلق، خیر مطلق، جاودانگی، عدالت بی‌نقص. انسان میخواهد اینها را داشته باشد اما ندارد، پس آنها را به بیرون از خودش پرتاب میکند. جایی که انسان انگار یک چیزی، یک صفات آرمانی رو برای خودش میخواد متصور بشه، میدونه این صفات آرمانی رو نداره، میدونه فقدانهایی داره و اینجا کاری که میکنه اینه که میاد یک فرافکنی میکنه و اونو به یک موجود دیگر، به یک چیز دیگری به نام خدا نسبت میده. از نظر فویرباخ خدا بزرگ میشود، انسان کوچک. یعنی چی؟ نکته تکان دهنده ای که فویرباخ میگه هرچه خدا بزرگتر میشود انسان مدام داره کوچیکتر میشود. خدا کامل است، پس نتیجه میشه چی؟ انسان ناقصه. خدا داناست، نتیجه میشه چی؟ از اون طرف نگاه میکنه میبینیم که انسان نادان میشینه این وسط. خدا قوی است و این بر چه اتفاقی میفته؟ وقتی خدا قویه یعنی انسان ضعیفه و این از نظر فویرباخ نوعی خود تحقیری مقدس است. انسان بهترین ویژگی های خودش را از خودش میگیرد و به آسمان پرتاب میکند و به آسمان میدهد. اما چرا انسان به خدا نیاز دارد؟ فویرباخ میگه دین از نیاز زاده میشود، نه از حقیقت. نیاز به امنیت، نیاز به معنا، پناه، عدالت، جاودانگی. وقتی انسان میترسد و تنهاست، همچنان داره رنج هم در این دنیا میکشه و میمیره، خدا را میسازد تا این خلا را پر کند. یادمون نره که ما توی این کانال به هیچ وجه سعی نمی کنیم که قضاوت داشته باشیم و قضاوتی روی ویدیوها، روی محتوایی که خدمت شما عزیزان داریم ارائه میدیم داشته باشیم. هر آن چیزی که هست نظر فلاسفه مختلفی که داریم خدمت شما عزیزان میخونیم و ارائه میدیم. قضاوتش با کیه؟ قضاوتش با شما عزیزان و بزرگوارانه که ببینیم شما چه قضاوتی دارید، شما چقدر موافق این جریان ها هستید، شما چقدر همسو با این فلاسفه بزرگ تاریخ فلسفه هستید. فلاسفه‌ای که بیشتر این فلاسفه که داریم خدمت شما عزیزان ارائه میدیم هر کدوم به نوع خودشون بسیار جنجالی اند. بریم ادامه موضوع. دعا گفتگو با خود ایدئاله. از نظر فویرباخ دعا گفتگو با خدا نیست، گفتگو با خود آرمانی است. وقتی دعا میکنی در واقع داری با تصویری از بهترین ممکن حرف میزنی، بهترینی که همون آرمانیه که ساختی، تصویری که خودت ساختی. پس دعا آرامش میدهد، نه چون خدا جواب میدهد بلکه چون ذهن آرام میشود، مثل یک نوع تسکین و مسکنه. ادیان میگویند اخلاق از خدا میآید، اما
فوئرباخ پاسخ میده، میگه نه، اخلاق از انسان اجتماعی میآید. ما رنج دیگران را میفهمیم، همدردی میکنیم، عدالت میخواهیم، بعد این ارزش ها را به خدا نسبت میدهیم تا مقدس شوند، اما اصلشان انسانی است. و چیزی که فوئرباخ به گونه موافقش بود، میگفت ما به خاطر زندگی جمعی، به خاطر اجتماع، به خاطر همدردی انسانه که با انسان دیگر اون اخلاق به مرور ساخته میشه. شاید به شکلی شبیه باوری که شوپنهاور به خدا داشت. تو ویدیوی گذشته که ما سراغ 3 فیلسوف رفته بودیم، دیوید هیوم، شوپنهاور و اگر درست خاطرم باشه فریدریش نیچه بود، که اون 3 فیلسوف رو بررسی کردیم که چگونه به وجود خدا حمله میکردن و اونها هم در مورد اخلاق همیشه پاسخی داشتن. در کل هر متفکر و فیلسوفی که تو تاریخ به این باورهای ریشه‌ای انسان حمله کرد، پاسخی برای اخلاق داشتش که حالا خب اوکی، اگر خدا وجود نداره از نظر مثلا من دیوید هیوم، خب اخلاق چی میشه؟ و میاد یک پاسخی میده که چگونه اون اخلاق ساخته میشه برای انسان و چگونه انسان با اون مسائل، با اون مؤلفه ها به سمت اخلاق حرکت بکنه. دین از خود بیگانگی انسانه. یکی از مهمترین واژه ها در جملات و متن‌های فوئرباخ اینه که از خود بیگانگی. یعنی چی؟ یعنی انسان قدرتش را میدهد به خدا، خودش را میدهد به خدا، اخلاقش را هم میدهد به خدا. عشقش کجا میرود؟ عشقش را هم میدهد به خدا. و بعد میگوییم من هیچم، خدا همه چیز است. فوئرباخ میگه این بسیار بسیار خطرناک است، چون انسان مسئولیت خودش را رها میکند و رو دوش موجود دیگری میاندازد. فوئرباخ نمیگوید بی اخلاق شو، او میگوید آنچه به خدا نسبت داده ای دوباره به انسان برگردان. یعنی عشق الهی بیارش بکنش چی؟ عشق انسانی. عدالت الهی رو چیکارش کنی؟ عدالت الهی رو بیار عدالت اجتماعیش بکن. خیر الهی رو بگیر که خودمون دادیم به اون خداه، حالا اون خیر الهی رو ازش بگیر، بیارش و بکنش خیر انسانی. به جای پرستش، به جای دعا، به جای مقدس سازی و بت سازی، چیکار کنیم؟ بیایم یه مقدار مسئولیت پذیر باشیم و مسئولیت اینها رو خود انسان به گردن بگیره. فوئرباخ میگه معنای زندگی نه در آسمانه، بلکه در روابط انسانی است، مثل عشق، همدلی، بدن، زندگی زمینی. او جمله‌ای دارد که کاملا ضد دین است. میگوید انسان آنقدر ارزشمند است که نیازی به خدا ندارد. فوئرباخ نمیگه خدا را انکار کن، او میگوید ببین خدا از کجا آمده. وقتی بفهمی خدا تصویر آرزوهای توست، دین زبان نیازهای توست، آن وقت سوال اصلی این می شود که آیا وقتش نرسیده خود انسان را جدی تر بگیریم تا وجودی به نام خدا؟ این هم از نظریات فوئرباخ نسبت به عدم وجود خدا. میخوایم بریم سراغ فیلسوف سوم. ممنون میشم اگر هنوز ویدیو رو لایک نکردید لایک کنید و نظرتون هم بنویسید توی کامنت ها، و اگر ویدیوها رو مطلوب میبینید بسیار سپاسگزارتون هستم که ویدیوها رو با دوستانتون هم به اشتراک بگذارید. هرچه بیشتر این ویدیوها با این شکل از محتوا بیشتر دیده بشه، فکر میکنم که به بخشی از جامعه شاید بتونه یه کمک کوچیکی حداقل بکنه، یه مقداری شاید آگاه سازی بکنه، یه مقداری شاید در دانش فلسفه، در دانش انسان، در زندگی شاید بتونه کمک کوچیکیش حداقل ما کرده باشیم. فیلسوف سوم، فیلسوفی که دین و زیر تیغ عقل برد، فیلسوفی که بسیار برای شما عزیزان معرف حضورتون هست، فیلسوفی که
بسیار جنجالیه خود نظریاتش. حالا این بخشی هم که ما میخوایم براتون بخونیم هم بسیار شاید جالب باشه. اون هم کسی نیست جز برتراند راسل معروف. راسل فیلسوف، ریاضیدان و منطقدان انگلیسی قرن 20 بود. کسی که اگر قرار باشد دین را نه با احساس نه با خشم بلکه با عقل خشک و استدلال منطقی نقد کند، بهترین نماینده‌اش کیست؟ برتراند راسل. او صریحاً میگوید من به هیچ دینی باور ندارم چون دلایل کافی برای باور وجود ندارد. و این جمله کل پروژه فکریش درباره خدا و دین را خلاصه می کند. استدلال اول راسل، نبود دلیل خودش دلیل است. راسل میگوید باور دینی ادعاهای بسیار بزرگی دارد: خدا، آخرت، معجزه و وحی. اما ادعاهای بزرگ شواهد بزرگ هم میخواهند و دین چنین شواهدی ارائه نمیدهد. او تأکید میکند تا وقتی دلیلی نداریم، عقل سلیم میگوید باور نکنیم. نه اینکه بگوید خدا قطعا نیست، بلکه میگوید هیچ دلیلی نداریم که بگوییم خدایی هست. یه تمثیل معروفی راسل داره به عنوان قوری فضایی که نابود کننده واقعا ایمان کور میتونه باشه. راسل یک مثال تاریخی میزند که هنوز هم ویران کننده است. میگه فرض کن بگیم یک قوری چای کوچک بین زمین و مریخ در حال چرخش است و هیچ راهی برای دیدنش هم نداریم. آیا چون نمیتوانی ردش کنی باید باورش کنی؟ میپذیری همچین چیزی رو که یک قوری کوچیک چایی داره میچرخه بر خودش همینجوری بین زمین و مریخ، نمیتونی هم ببینیش، نمیتونی، اصلا چیزی وجود نداره که بتونی ببینیش؟ آیا میپذیریش؟ و نمیتونی هم ردش بکنی، باز باید بپذیریش؟ آیا باید بهش باور پیدا کنی؟ نتیجه که راسل میگیره، میگه ناتوانی در رد کردن یک ادعا به معنی درست بودن آن نیست. او میگوید خدا هم دقیقاً در همین موقعیت قرار دارد. نقد راسل به خدای اخلاق. خیلی ها میگویند اگر خدا نباشد اخلاق هم فرو میریزد. راسل این را کاملا رد میکند. میگوید اگر اخلاق فقط به خاطر ترس از خداست، این اخلاق نمیتواند واقعی باشد. اگر چیزی خوب است چون خدا گفته، پس اخلاق هم دل بخواهی می شود. اگر خدا چیزی را خوب می داند چون ذاتاً خوب است، پس اخلاق مستقل از خداست. نتیجه اخلاق نیازی به خدا ندارد. راسل جمله‌ای دارد که به شدت جنجالی است. میگه دین بیشتر از آن که حاصل عشق به حقیقت باشد، حاصل چیست؟ شما بگید. به جای اینکه دین حاصل حقیقت باشه، حاصل چه چیزی شده برای انسان؟ بنویسید توی کامنت ها. شده حاصل ترس. ترس از مرگ، ترس از تنهایی، ترس از بی‌معنایی، ترس از مسئولیت آزادی، مسئولیت آزادی و باز هم مسئولیت آزادی، چیزی که شاید با باورهایی ما این مسئولیت رو کشتیم و شاید هم علاقه‌ای به این مسئولیت نداشته باشیم. اینکه آزادی داشته باشیم، اینکه مسئولیت این آزادیمون رو بپذیریم، اینکه مسئولیت انتخاب هامون رو بپذیریم، مسئولیت زندگیمون رو بپذیریم، به جای اینکه همه چیزو رو دوش افراد دیگر، رو دوش جاهای دیگری بیاندازیم. انسان برای آرامش خدا می سازد، نه برای کشف حقیقت. جمله‌ای که راسل میگه. راسل معتقد بود دین تاریخی بزرگ دارد، تاریخی عظیم در دل انسان. بیشتر از زمانی که شکل گرفته ادیان، بیشتر ابزار کنترل بوده تا رهایی.
کلیساها جلوی علم، آزادی، اندیشه و پیشرفت همیشه ایستادند. هر جا قدرت دینی آمده، خشونت، سانسور و سرکوب هم به همراه داشته. او میگوید هیچ نهادی به اندازه نهاد دین جلوی عقل آزاد انسان نایستاده است. نظر شما چیه؟ چیزیه که شاید بسیار هم تجربه کردیم و تجربه داریم میکنیم. به نظرتون جایی که دین داره حرف اول و آخر رو میزنه، جایی که دین روی یک جامعه سلطه پیدا میکنه، آیا آزادی وجود داره؟ به نظرتون چقدر ممکنه این قضیه؟ چقدر برتراند راسل داشت درست میگفت؟ راسل معتقد بود که تمام آزادی از بین میره و جایی که دین سلطه پیدا میکنه دوچار چه اتفاقی میفته؟ جامعه رو سرکوب میکنن، سانسور میکنن و همه چیز رو شروع میکنن با شکل و فرمی که خودشون میخوان برای جامعه شکل میدن، برای مردم میسازن و بزرگترین چیزی هم که از انسان میگیرند چیزی به نام آزادیه. چیزی که شاید انسان همواره در دل تاریخ دنبالش بوده و در جستجوی این آزادی بوده. نگاه راسل به معنای زندگی بدون وجود خدا. راسل برخلاف تصور عموم نهلیست افسرده نیست. او میگوید زندگی معنای از پیش داده شده ندارد، اما انسان میتواند معنا بسازد. معنا از نظر راسل یعنی عشق انسانی، کنجکاوی فکری، هنر، دانش، کاهش رنج دیگران. نه وعده بهشت، نه ترس از جهنم. راسل نمیگوید خدا را بکش، میگوید اگر دلیلی نداری باور نکن. او دین را غیر ضروری، غیر منطقی و گاه خطرناک میداند و انسان را دعوت میکند به شجاعت زندگی بدون تکیهگاه خیالی. و این هم نگاهی بود که راسل داشت. شما بنویسید که چقدر با نگاه و روی کرده راسل موافق بودید. و اما برای جمع‌بندی خدمت شما عزیزان بخش کوتاهی رو ارائه بدم. اگر دقت کرده باشی این سه فیلسوف دشمن ساده خدا نبودند. اینها یک کار خطرناکتر شاید کردند. اون هم تعریف خدا را عوض کردند. خدا را نکوبیدند. باروخ اسپینوزا گفت خدایی جدا از جهان وجود ندارد. خدا خود طبیعت است، خود قوانین هستی، نه یک موجود شنوا، قضاوتگر و مداخله‌گر. در نگاه اسپینوزا دعا بی معناست، معجزه توهم است. خیلی نگاه عجیب و جالبی بود که اسپینوزا داشتش. و ترس دینی فقط نتیجه نادانی انسان از قوانین طبیعت است. بعد فویرباخ قدمی جلوتر گذاشت و گفت خدا آینه انسان است. هرچه انسان آرزو کرده، هرچه کم داشته، هرچه میخواسته داشته باشه، همه رو بیرون از خودش ساخته و اسمش رو گذاشته خدا. در نگاه فویرباخ انسان فقیر از اون طرف خدای ثروتمند، انسان ناتوان از اون طرف خدای قادر مطلق، انسان فانی از اون طرف اومده چی رو ساخته؟ خدای جاودانه. یعنی خدا نه خالق انسان بلکه محصول روان انسان است. و در نهایت برتراند راسل با خونسردی علمی گفت نه طبیعت نه روان هیچ کدام دلیل قطعی برای وجود خدای دینی نمیدهند. ایمان جای خالی دلیل را پر می کند، نه حقیقت را. راسل نه فریاد زد، نه توهین کرد، نه احساساتی شد، فقط پرسید شواهد وجود خدا کجاست؟ و این شاید خطرناک ترین کار باشد. اسپینوزا گفت خدا طبیعته. فویرباخ گفت خدا انسان فرافکنی شده است. راسل گفت خدا ادعایی بدون شواهد کافیه. پس این سه فیلسوف نگفتند دین بد است، گفتند آن خدایی که ساخته ای یا قانون طبیعت است یا تصویر روان هر کدوم ماها
یا فرضی بدون دلیل. و حالا سوال نهایی این ویدیو این نیست که آیا خدا وجود داره یا نه. سوال اینه: اگر خدا آنطور که به تو گفته‌اند نباشد، آیا جرأت داری مسئول اخلاق، معنا و زندگی خودت باشی؟ آیا جرأت داری که بپذیری که مسئولیت همه چیز رو دوش خودته؟ اگر که فکر میکنی که شاید باورهایی که برای خدا ساختن اشتباهه، حتما توی کامنت ها بنویسید. تک تک کامنت شما عزیزان رو میخونم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید.